این بازیگر رو میشه ستاره درخشان عصر طلایی هالیوود دونست. شهرت اون تنها به خاطر بازی در فیلم ها نبود و استایل خاص و شیک آدری هپبورن باعث محبوبیت بیشتر این بازیگر شده بود. اون که در جنگ جهانی دوم رنج‌های زیادی رو تحمل کرد و دچار سوء تغذیه بود، به خاطر لاغریش نتونست یک بالرین حرفه‌ای بشه. آدری وارد دنیای بازیگری شد و نقش‌های درخشان و بیادماندنی رو ایفا کرد. چرا آدری هپبورن به سمبل زیبایی و خوشپوشی در هالیوود تبدیل شد؟ علت اینکه همفری بوگارت اون رو مسخره میکرد چی بود و چه اتفاقی افتاد که آدری هپبورن برای مدتی افسرده شد؟ سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من آرش هستم و امروز قراره وارد زندگی پر و پیچ و خم خانم آدری هپبورن بازیگر انگلیسی بشیم. بدون شک آدری یکی از سخت‌ترین و ترسناک‌ترین زندگی‌ها رو داشته و بهتون پیشنهاد می‌کنم که داستان هیجان انگیز این بانوی زیبای هالیوود رو حتما تا پایان تماشا بکنید، چون پر از نکات آموزنده است. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. آدری کاتلین راستن در سال 1929 در بلژیک متولد شد. مادرش بارونس الا فون هیمسترا هلندی بود که از ازدواج قبلیش 2 فرزند پسر داشت. پدر این هنرپیشه جوزف ویکتور آنتونی راستن یک بانکدار ثروتمند بود و اصالتی بریتانیایی و اتریشی داشت. پدرش هنگامی که آدری فقط 6 سال داشت اون و مادرش رو در بروکسل رها کرد و به لندن رفت و فعالیت‌های فاشیستیش رو گسترش داد. آدری هپبورن بعدها اعتراف کرد که رفتن پدرش تلخ‌ترین اتفاق زندگیش بود. بعد از این اتفاق مادرش سعی کرد به دخترش یاد بده که در هر موقعیتی انعطاف پذیر باشه. آدری درباره مادرش گفته بود: مادرم همه چیز رو به من یاد داد. نقاشی کردن، خوندن، عاشق کتاب بودن، مهار احساسات و به من آموخت که تلاش کنم و هیچ وقت تسلیم نشم. سخت‌ترین کار الا مادر آدری محافظت از دخترش در برابر ناامیدی از پدرش بود. قبل از شروع جنگ جهانی دوم الا آدری رو از مدرسه شبانه روزی خارج کرد و پسرانش الکس و ایان رو به خونه آورد و همگی به هلند در شهر آرنهم نزدیک به املاک پدربزرگشون رفتن. آدری عاشق اونجا بود و جذب تئاتر و سالن‌های کنسرت شد و بهش قول داده شده بود که بتونه در رشته رقص در اون شهر تحصیل بکنه. خونه اونها واقعا بزرگ و زیبا بود و اقوام مهربونی داشتن. مدتی بعد جنگ به هلند رسید. آدری از جنگ یاد گرفت که در هر شرایطی زنده بمونه و متوجه شد بی‌عدالتی بدتر از ترک کردن خونه توسط پدرش بود. اون مجبور شد اصالت انگلیسی خودش رو پنهون کنه و اسمش رو به ادا تغییر داد و مجبور شد فقط به زبان هلندی صحبت کنه. اون برای اینکه به صورت تصادفی انگلیسی صحبت نکنه بیشتر اوقات سکوت میکرد و سعی میکرد بیشتر برقصه. سایه جنگ روز به روز سنگین‌تر میشد و مقاومت در برابر فاشیست‌ها قوی‌تر شد و در پاسخ سرکوب هم شدیدتر شد. تعداد اعدام‌ها رو به افزایش بود و ممنوعیت‌های بیشتری اعمال می‌شد. شوهرخاله اون به دلیل کشتن چند سرباز آلمانی مورد اصابت گلوله قرار گرفت و برادر ناتنیش به اردوگاه کار اجباری آلمان‌ها در برلین فرستاده شد. خانواده اون در جریان جنگ آسیب‌های بسیاری رو متحمل شد، تا حدی که به گفته خود آدری اگر میدونست 5 سال تحت اشغال خواهند بود با یک شلیک خودش رو خلاص میکرد. و بعد گرسنگی آغاز شد. فاشیست‌ها که از اعتصابات کارگران راه آهن خشمگین بودند تحویل غذا به غیر نظامیان رو ممنوع کردند و آدری و مادرش مجبور شدن برای غذا به دهکده‌های اطراف برن و چیزهایی رو با محصولاتشون عوض کنن. اون در مصاحبه‌ای گفته بود که به خاطر سوء تغذیه پاهاش ورم کرده بود، دچار کمخونی شده بود و من نمیتونستم روی چنین پاهایی برقصم. اونها مجبور شدن به خونه پدربزرگشون برن. خونه اونها سرد بود و چیزی برای خوردن پیدا نمیشد. وقتی بالاخره غذا تموم شد این دختر به آرنهم رفت تا آرد سوخاری که در خونهشون جا مونده بود رو برداره. اما وقتی به اونجا رسید متوجه شد اون آرد قبلا توسط فرد دیگه‌ای برداشته شده.
اما در یک نونوایی‌های متروکه مقداری سیب پیدا کرد. آلمانی‌ها هنوز شهر رو ترک نکرده بودند و متوجه این دختر شدند و اون مدتی رو در زیرزمین پنهون شد و برای زمان طولانی نتونست از اونجا خارج بشه. وقتی آدری از اونجا نجات پیدا کرد، معلوم شد که دچار بیماری زردی هستش. غذاهایی که آدری پیدا کرده بود خانواده رو برای مدتی نجات داد و بعد از اون هواپیماهای انگلیسی شروع به ریختن غذا برای غیر نظامیان کردند و بالاخره خانواده هپبورن از گرسنگی نجات پیدا کردند. اون در مصاحبه‌ای گفته بود زمانی که هلند تحت اشغال ارتش آلمان بود مجبور به خوردن گل لاله و حتی چمن شده بود. بعد از جنگ اونها مجبور شدن به آمستردام نقل مکان بکنن و در اونجا یک ثروتمند هلندی حامی اونها شد و بالاخره اونها تونستن از فقر و گرسنگی و بیماری نجات پیدا بکنن. این مرد عملاً جایگزین پدر آدری شده بود و بعدها از اون به خاطر حمایت‌هاش تشکر کرد. آدری پس از بهبودی از بیماری شروع به یادگیری رقص کرد و یک بالرین و معلم رقص به نام سونیا گاسکل اون رو آموزش میداد. سونیا استقامت و سرسختی آدری رو ستایش میکرد، اما اون مطمئن نبود که آدری تبدیل به یک بالرین عالی بشه. زندگی در آمستردام روز به روز سخت‌تر میشد و سونیا گاسکل تصمیم گرفت به پاریس بره و آدری رو به دوستش مادام رامبرت که یک مدرسه رقص معروف در لندن داشت معرفی کرد. خانواده هپبورن به لندن رفتند و مادام رامبرت این دختر رو فقط به خاطر درخواست سونیا گاسکل قبول کرد. مادام رامبرت تندخو بود و آدری رو خیلی بلندقد و لاغر میدونست. هپبورن قول داد از صبح تا شب تمرین کنه تا به بقیه اعضای کلاس برسه. اون تمام تلاشش رو کرد اما هرگز نتونست یک بالرین حرفه‌ای بشه. علیرغم استعداد بسیار زیاد آدری در رقص باله، اما معلم‌های رقصش معتقد بودن اون به خاطر قد بلند و لاغریش نمیتونه یک بالرین حرفه‌ای بشه. اون با رویای خودش یعنی نمایش باله خداحافظی کرد اما همچنان به رقصیدن ادامه میداد. این مادر و دختر هر دو کار میکردن. الا دکوراسیون داخلی رستوران‌ها و آپارتمان‌ها رو طراحی می‌کرد و آدری مدل عکاسی برای کلاه شده بود و اسناد یک آژانس مسافرتی رو ترجمه می‌کرد و هر کاری که گیرش میومد انجام میداد. پس از اینکه یک تهیه کننده سینما یکی از اجراهای اون رو دید و کشفش کرد، اولین قراردادش رو به عنوان بازیگر برای نقش کوچیکی در فیلم هلندی در 7 درس امضا کرد. هپبورن هر شغل و هر نقشی رو به عهده می‌گرفت به شرطی که ربطی به درآوردن لباس نداشته باشه. مادر اون یه آدم سختگیر بود و بهش یاد داده بود که یک بانوی خوب چه کاری رو انجام میده چه کاری رو انجام نمیده. آدری هپبورن توسط مارگارت هارپر نلسون مورد توجه استودیوی ایلینگ قرار گرفت و در یک کمپانی انگلیسی ثبت نام کرد. در سال 1951 اون در سریال تئاتر یک شنبه شب بازی کرد و در فیلم‌های بی بند و بار، خنده در بهشت، داستان همسران جوان، تبهکاران لاوندر هیل نقش‌های فرعی داشت. یکی از دلایل شهرت و محبوبیت بیش از حد اون چهره زیبا و معصومش بود. معصومیتی که حتی سر سوزنی از اون در زنان مشهور اون زمان وجود نداشت. اولین نقش مهم هپبورن در فیلم افراد مرموز بود که نقش یک بالرین جوان رو داشت. در مهمانی این فیلم آدری اولین عشق زندگیش جیمز هانسن ثروتمند رو ملاقات کرد. در ابتدا به خاطر شرایط مالی که جیمز داشت اون رو به عنوان شوهر در نظر نمی گرفت. جیمز هانسن 30 ساله در طول جنگ یک افسر بود و مادر آدری از رابطه این دو نفر خوشحال بود. در سال 1952 اون در فیلم کمدی کودک مونت-کارلو بازی کرد. استعداد بازیگری آدری هپبورن روی صحنه تئاتر و در نمایش جیجی شکوفا شد. یک روز آدری در لابی یک هتل با چند موزیسین در حال رقص بود که کارگردان تئاتر جیجی که هنوز به دنبال بازیگر نقش اولش بود اون رو میبینه و آدری رو برای این نقش انتخاب میکنه. آدری هپبورن به شدت از تئاتر میترسید اما بالاخره این ترس رو کنار گذاشت و در سال 1951 در تئاتر جیجی به نقش آفرینی پرداخت و با اینکه آدری خودش رو بی استعداد میدونست و روی صحنه خیلی عصبی بود، ولی تماشاگران بازی اون رو دوست داشتن و برای بازی در تئاتر جیجی جایزه جهانی تئاتر رو دریافت کرد.
در سال 1953 درخواستی از هالیوود برای بازی در نقش یک شاهزاده خانم فراری در کمدی رمانتیک تعطیلات رومی مطرح شد. اون به روم رفت، اگرچه جیمز نامزدش ناراضی بود. در تعطیلات رومی آدری نقش پرنسسی رو بازی میکنه که برای یک دیدار رسمی به روم میره، اما اون که از وضعیت خودش خسته شده فرار میکنه. هپبورن درباره کارگردان فیلم تعطیلات رومی یعنی ویلیام وایلر گفته بود: من هیچ چیزی درباره اون نمیدونستم و حتی یک فیلم هم از اون ندیده بودم و اونها به من گفتن که اون برنده 2 جایزه اسکار شده. تهیه کنندگان این فیلم در ابتدا الیزابت تیلور رو برای این نقش در نظر داشتند، اما کارگردان این فیلم سخت تحت تاثیر تست های آدری هپبورن قرار گرفت و نقش رو به اون سپرد. I hate this nightgown. I hate all my nightgowns. And I hate all my underwear too. My dear, you have lovely things. But I'm not 200 years old. Why can't I sleep in pajamas? Pajamas? Just the top half. در این فیلم آدری با گریگوری پک همبازی شد و اون تبدیل به دوست واقعی و مربی بازیگریش در طول فیلمبرداری شد. قبل از شروع هر سکانس پک سعی میکرد آدری رو بخندونه تا ترس اون رو متوقف کنه. بعد از اکران فیلم مطبوعات ادعا کردن این 2 بازیگر با هم در رابطه هستن، اما اونها فقط دوستانی صمیمی بودن. ولی خب این شایعات روی رابطه آدری با نامزدش تأثیر گذاشت. جیمز اصرار داشت که هرچی زودتر فیلمبرداری فیلم به پایان برسه تا اونا بتونن برن لندن و با همدیگه ازدواج بکنن، اما هیچ وقت این اتفاق نیفتاد و اونها از همدیگه جدا شدن. تعطیلات رومی به موفقیت رسید و آدری برای بازی در این فیلم برنده جایزه اسکار، گلدن گلوب و بفتا شد. تا قبل از این هیچ بازیگر زنی موفق به دریافت همزمان این 3 جایزه مهم سینمایی برای یک نقش آفرینی نشده بود. I want to say thank you to everybody who in these past months and years have helped, guided and given me so much. I'm truly, truly grateful and terribly happy. در سال 1954 آدری هپبورن در فیلم سابرینا به کارگردانی بیلی وایلر بازی کرد و با همفری بوگارت و ویلیام هولدن هم بازی شد. در این فیلم اون نقش دختری رو بازی میکنه که عاشق پسر یک سرمایه‌دار میشه. همفری بوگارت بیشتر اوقات سر صحنه عصبانی بود و عصبانیت خودش رو بر سر آدری خالی میکرد، تا جایی که هپبورن در مصاحبه‌ای گفته بود اون تا جایی که میتونست منو مسخره میکرد و به هم ایراد میگرفت. بوگارت اعتقاد داشت که آدری بازیگر خوبی نیست، لهجه بدی داره و خیلی دوست داشت که همسرش لورن باکال این نقش رو بازی بکنه. آدری هم سر صحنه فیلم همفری بوگارت رو تحویل نمیگرفت و سعی میکرد اون رو عصبانی بکنه. What are you trying to say? Well, I'm just trying to make it worthwhile. What's a krona these days? No self-respecting prime minister would offer kronen. No self-respecting waitress would take dollars. Good girl. آدری زمانی که مشغول فیلمبرداری فیلم سابرینا بود با طراح مد هیوبرت دژیوانشی ملاقات کرد و اون لباسهای آدری برای فیلم‌ها رو طراحی می‌کرد و دوستان خوبی برای همدیگه شدن. در یک مهمونی که برای فیلم تعطیلات رومی ترتیب داده شده بود، گریگوری پک آدری رو به مل فرر بازیگر معرفی کرد و اونها با هم ازدواج کردند و در نمایش آندین در برادوی روی صحنه تئاتر رفتند. آدری دوست نداشت روی صحنه بازی کنه و تئاتر آندین سخت‌ترین کار زندگی اون بود، چون بین مل فرر و کارگردان اختلافات زیادی وجود داشت و آدری سعی کرد که با همه کنار بیاد و کار به جایی رسید که فرر کارگردان رو تهدید کرد که نمایش رو ترک میکنه و هپبورن رو هم با خودش میبره. این نمایش با موفقیت رسید و آدری هپبورن برنده جایزه تونی شد. بعد از پایان این تئاتر این زوج به سوئیس رفتن و مل اصرار داشت که با هم عروسی کنن، اما خانواده و دوستان آدری اون رو منصرف کردن. اون از فیلمبرداری و اجرا خسته شده بود و میخواست استراحت کنه. در سوئیس آدری مورد توجه مردم قرار گرفت و همه از اون امضا میخواستن و آرامش اون از بین رفت. مشکلات مالی باعث شده بود که هپبورن حال خیلی خوبی نداشته باشه و بازی در پروژه‌های موفق هم درآمد خیلی زیادی برای اون نداشت.
مل فرر به ایتالیا رفته بود و آدری رو به مکانی آرام برد و بالاخره در سال 1954 اونها در یک مراسم ساده در سوئیس با هم ازدواج کردند و بعد به ایتالیا رفتند. زندگی شخصی هپبورن با تراژدی همراه بود و در طول ازدواجش با مل فرر چندین بار دچار سقط جنین شد و این بازیگر دچار افسردگی شد و اون برای فرار از افکار منفی شروع به کار کرد. این زوج موافقت کردند که در فیلم جنگ و صلح بازی کنند که اقتباسی از رمان جنگ و صلح به نویسندگی تولستوی بود. این فیلم که پروژه بزرگی بود، نقدهای متوسطی دریافت کرد و در گیشه هم شکست خورد و رابطه فرر و هپبورن بعد از پایان پروژه سردتر شد. All is over. Only I'm so tormented by the wrong I've done him. Tell him I beg him to forgive me for everything. فیلم بعدی آدری فانی فیس بود که نقش یک دختر روشنفکر کتاب فروش رو بر عهده داشت. در یکی از صحنه‌های این فیلم در کافه قرار بود که هپبورن یک جوراب سفید بپوشه تا حرکاتش با پس زمینه ترکیب نشه و آدری فکر میکرد که این کار خیلی احمقانه است. بعد از فیلمبرداری این صحنه مشخص شد که حق با کارگردان بود و تماشاگران هنگام رقص پاهای اون رو دنبال میکردن. البته بعدها آدری از استنلی دونن کارگردان فیلم معذرت‌خواهی کرد. این فیلم در سال 1957 اکران شد و به موفقیت رسید. Give me the words. Heartbreak, longing, tragedy. Wet your lips. در این فیلم اون نقش دختر یک جراح رو به تصویر میکشه که تصمیم میگیره یک راهبه بشه. به گفته خود آدری این فیلم شباهتی به هیچ کدوم از آثاری که در اون بازی کرده بود نداشت. این فیلم بر اساس رمانی به همین نام ساخته شده بود و اون بعد از خوندن رمان متوجه شد این دقیقاً همون چیزیه که بهش نیاز داره. فیلمی با موضوع جستجوی معنویت. جالب بدونید که بازیگران این فیلم درست مثل راهبه ها زندگی میکردن. داستان راهبه به اکران در اومد و تبدیل به یکی از سودآورترین فیلم هایی شد که هپبورن در اون بازی کرده بود. آدری برای بازی در این نقش نامزد جایزه اسکار شد و به همه ثابت کرد که توانایی بازی در نقش های متفاوت رو داره. Dear Lord, the more I try, the more imperfect I become. I seem to fail in charity, humility and obedience. Pride has not been burnt out of me. در همین سال 1959 اون در فیلم عمارت‌های سبز به کارگردانی همسرش مل فرر بازی کرد که نتونست موفقیتی به دست بیاره. آدری درباره این فیلم گفته بود میخوام وجود چنین فیلمی رو به کلی فراموش کنم و خودم به استودیو پول بدم تا این فیلم رو اکران نکنه. موفقیت در فیلم داستان راهبه باعث شد جان هیستون اون رو برای فیلم وسترن نابخشوده دعوت کنه. در اون دوران آدری باردار بود و هیوستون عجله داشت که زودتر فیلمبرداری نابخشوده رو شروع کنه. در حین فیلمبرداری آدری از اسب میفته و به ستون فقرات و دنده‌هاش آسیب میرسه و در بیمارستان بیورلی هیلز بستری میشه. آدری بعد از مدتی به فیلمبرداری برمیگرده اما همچنان احساس درد داشت. بعد از پایان فیلمبرداری این فیلم اون به همراه همسرش به دیدار پدرش در دوبلین رفت. جوزف راستن پدر آدری نام خانوادگی هپبورن رو کنار گذاشته بود و با همسر جدیدش در دوبلین زندگی میکردن و به موفقیت‌های دخترش و جوایز اون اهمیتی نمیداد. آدری هپبورن دوباره باردار شد و این بار پسری به دنیا آورد و اسمش رو شان گذاشت. اون در مصاحبه‌ای گفت من غرق در تبریک و گل بودم. زندگی جدیدی رو شروع کرده بودم. انگار دوباره متولد شدم. من مادر شده بودم و حالا یک خانواده واقعی داشتم. با اینکه آدری قصد ادامه دادن بازیگری رو نداشت و میخواست تمام زمانش رو با پسرش بگذرونه، اما اون با پارامونت قرارداد داشت. آدری هپبورن 3 ماه از تولد پسرش نگذشته بود که در سال 1961 در فیلم صبحانه در تیفانی نقش آفرینی کرد. در این فیلم آدری نقش دختری رو داره که بعد از ازدواج به خاطر بازیگری همسرش رو ترک میکنه. مل فرر و آدری به آمریکا رفتن و برای پسرشون یک پرستار استخدام کردن تا آدری بتونه به راحتی در فیلمبرداری فیلم صبحانه در تیفانی حضور پیدا کنه. شمایلی که هپبورن از یک زن آزاد ساخت بعدها به عنوان زن دهه 60 شهرت پیدا کرد.
با اینکه ماندگارترین بازیش در نقش هالی گولایتلی در صبحانه در تیفانی بود، خودش اعتقاد داشت که به درد این نقش نمیخوره. جالبه بدونید لباس شب مشکی معروفی که در فیلم صبحانه در تیفانی به تن داشت کار طراح ژیوانشی بود که در سال 2006 و در یک حراجی به قیمت تقریبی $920,000 فروخته شد. هپبورن با بازی در این فیلم برای 4مین بار نامزد جایزه اسکار شد و فیلم صبحانه در تیفانی مورد استقبال قرار گرفت و محبوبیت هپبورن بیشتر و بیشتر شد. Taxi! I never could do that. در سال 1963 آدری در فیلم معما به کارگردانی استنلی دونن بازی کرد و با کری گرانت همبازی شد. این فیلم تمی جنایی و ترسناک داشت که کمی هم به اون فضای کمدی اضافه شده بود. در سال 1964 اون در فیلم کمدی پاریس در تب و تاب با ویلیام هولدن همبازی شد. در این فیلم آدری نقش دستیار یک فیلمنامه نویس رو بر عهده داشت. در حین فیلمبرداری آدری متوجه شد که از ویلای اونها دزدی شده و جایزه اسکارش به سرقت رفته، اما مدتی بعد این جایزه پیدا شد. ویلیام هولدن در زمان فیلمبرداری دائما مست بود و در آغوش گرفتن اون جلوی دوربین برای آدری خیلی سخت بود. کار به جایی رسید که در زمان ساخت فیلم ویلیام هولدن مجبور شد به بازپروری بره تا اعتیاد به الکلش رو ترک کنه. در همین سال 1964 آدری در فیلم موزیکال بانوی زیبای من بازی کرد. آدری هپبورن در نقش دخترکی عامی و فقیر ظاهر میشه که به محافل اشرافی راه پیدا میکنه. اون از پوشیدن لباسهای ساده در این فیلم خسته شده بود و یک بار به رختکن میره و لباسهای شیک میپوشه تا حالش کمی بهتر بشه. بانوی زیبای من نامزد 12 جایزه اسکار شد، اما آدری برای بازی در این فیلم حتی نامزد جایزه اسکار هم نشد. بعد از اینکه برای بازی به یاد ماندنش در فیلم بانوی زیبای من کاندیدای اسکار نشد، کاترین هپبورن در پیامی برای اون نوشت: ناراحت نباش، یک روز این جایزه رو برای نقشی میگیری که حقت نیست. بعد از این فیلم آدری سعی کرد به خانواده‌اش رسیدگی بکنه، چون به خاطر فیلمبرداری فیلم‌های مختلف خانواده اون آسیب دیده بود. آدری و ملفرر وانمود کردن که میتونن شرایط رو درست کنن، اما در اعماق وجودشون میدونستن که رابطه اونها رو به پایانه. پروژه بعدی آدری هپبورن فیلم کمدی چگونه $1,000,000 بدزدیم به کارگردانی ویلیام وایلر بود و اون نقش دختر یک کلکسیونر مشهور در پاریس رو بازی کرد. در این فیلم آدری باز هم سراغ لباسهای برند ژیوانشی رفت و مردم بارها به سینما میرفتن تا لباسهای این بانو زیبا رو ببینن. Do I look all right? Fine. Why? I just met this fellow and he treated me like I was a leper or something. Just wanted to give him back this. Oh, really? Well, have a drink. Good for morale. این بازیگر از حضور در این فیلم خوشحال بود، چون کسی در این فیلم حضور نداشت تا بخواد اون رو آزار بده. در زمان فیلمبرداری اون متوجه شد که دوباره باردار شده، ولی امکان زایمان وجود نداشت و فرزندش سقط شد. در این دوران ازدواج آدری رو به پایان بود. اون در مصاحبه گفت: ما مثل پدر و مادرم دعوا نکردیم و من خودم درخواست طلاق دادم. ثروت این زوج به طور مساوی تقسیم شد، اما آدری از ملفرر خواست که شان پسرش با اون زندگی کنه و فرر با این درخواست موافقت کرد. در سال 1967 هپبورن در فیلم تا تاریکی صبر کن نقش یک نابینا رو بازی میکنه و نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب میشه. بعد از طلاق آدری احساس تنهایی میکرد و با یک روانپزشک به نام آندریا داتی آشنا شد که از تعطیلات رومی عاشق این بازیگر بود. هپبورن درباره آندره گفته بود: اون 9 سال از من کوچیکتر بود و باهوش، شاد و پر انرژی بود. آندریا داتی با شان دوست شد و همدیگر رو واقعا دوست داشتن و از آدری خواستگاری کرد و اون هم موافقت خودش رو اعلام کرد. اما مادرش الا از این ازدواج ناراضی بود و به دخترش درباره ازدواج عجولانه هشدار داد. در سال 1970 دومین پسر آدری به دنیا اومد و اسمش رو لوکا گذاشتن و آدری زندگی خوبی رو تجربه میکرد. در سال 1976 اون در فیلم رابین و ماریان با شان کانری همبازی شد.
آدری متوجه خیانت‌های شوهر جوان خودش شد و در نهایت این دو از هم طلاق گرفتند و آدری با پول زیادی که هزینه کرد قرار شد که لوکا با اون زندگی کنه. در سال 1979 اون در فیلم وراثت بازی کرد که در باکس آفیس شکست خورد. اما کسی که آدری تمام عمر منتظرش بود در زندگیش ظاهر شد. رابرت وولدرز بازیگری قد بلند و خوشتیپ بود که 7 سال از هپبورن کوچکتر بود و در یک مهمونی با هم آشنا شدند. این رابطه به عشق تبدیل شد. اونها با هم ازدواج نکردن اما با هم زندگی میکردن و آدری تا حالا چنین احساس خوبی رو تجربه نکرده بود. آخرین فیلم مهم آدری هپبورن یک کمدی رمانتیک با نام آنها همگی خندیدن بود که در سال 1981 اکران شد. در سال 1987 اون در فیلم تلویزیونی عشق در میان دزدان بازی کرد. هپبورن علاوه بر بازیگریش کارهای بشردوستانه هم انجام میداد. در سال 1988 سازمان یونسکو آدری هپبورن رو به عنوان فرستاده ویژه برای یاری به کودکان فقیر و گرسنه تعیین کرد. آدری برای انجام فعالیت‌های بشردوستانه به بسیاری از کشورهای جهان سفر کرد و شاهد اثرات مخرب فقر، قحطی و جنگ بر کودکان بود. اون به یک مدافع پرشور حقوق کودکان تبدیل شد و میلیون‌ها دلار برای برنامه‌های یونیسف جمع‌آوری کرد. کارهای بشردوستانه هپبورن ریشه در تجربیات خودش در دوران کودکی در طول جنگ جهانی دوم داشت و اون اغلب در مورد تاثیر گرسنگی و فقر بر زندگی خودش صحبت می‌کرد. برای قدردانی از این ستاره جورج اچ دبلیو بوش مدال آزادی ریاست جمهوری رو به اون اعطا کرد. هپبورن علاوه بر فعالیت‌های بشردوستانه دوستدار حیوانات و حامی حقوق حیوانات هم بود. آخرین اثر سینمایی در سال 1989 در فیلم همیشه بود. این فیلم توسط استیون اسپیلبرگ کارگردانی شده بود و آدری هپبورن نقش یک فرشته رو داشت. در سال 1993 اون در سریال مستند باغ‌های جهان با آدری هپبورن حضور داشت. آدری بعد از بازگشت از سومالی به سوئیس در اواخر سال 1992 دردهایی در شکم احساس کرد که بعد از آزمایش‌های گوناگون مشخص شد اون سرطان داره. این هنرپیشه بعد از جراحی و شیمی درمانی سرانجام در سال 1993 و در سن 63 سالگی در منزلش در سوئیس از دنیا رفت و در همونجا به خاک سپرده شد. این هنرمند بعد از مرگش برای مجموعه تلویزیونی باغ‌های جهان برنده جایزه امی شد و برای صدای ضبط شده‌اش در افسانه‌های مسحور کننده آدری هپبورن جایزه گرمی رو به دست آورد. این ستاره همچنین بعد از مرگش جایزه بشردوستانه ژان هرشولت رو به دست آورد که پسر بزرگ شان این جایزه رو دریافت کرد. مؤسسه فیلم آمریکا هپبورن رو سومین ستاره زن برتر تمام دوران معرفی کرد. در سال 2000 فیلم زندگی نامه‌ای آدری هپبورن اکران شد و جنیفر لاو هیوت نقش آدری رو بازی کرد. شان فرر بعد از مرگ مادرش صندوق کودکان آدری هپبورن رو به یاد مادرش با هدف ادامه دادن کار انسان دوستانه اون تأسیس کرد و این سازمان رو با همکاری برادر ناتنیش لوکا و آخرین شریک عاطفی مادرش رابرت وولدرز اداره می‌کرد. آرایش تنها میتواند ظاهر شما را زیبا جلوه دهد، اما اگر درون زشتی داشته باشید کمکی به شما نخواهد کرد مگر آنکه آرایش رو بخورید. به مرور که سنتون بالا میره به این درک خواهید رسید که دو دست دارید، یکی برای کمک به خودتان، یکی برای کمک به دیگران. میگویند عشق بهترین سرمایه گذاری است، هرچه بیشتر بدهی بیشتر به تو برمیگردد. به سرعت ببخشید، به آرامی ببوسید، صادقانه عشق بورزید، به راحتی بخندید و هرگز از چیزی که لبخند به لبهای شما نشانده احساس پشیمانی نکنید. مدت‌ها شایع شده بود که علت لاغری آدری هپبورن اختلال در غذا خوردنه، اما خانواده اون اصرار دارن که اندام باریک معروف اون در واقع نتیجه بزرگ شدن در دورانی سخت بوده. اون در طول سالهای 1939 تا 1945 سختی‌های زیادی رو تحمل کرده بود. هپبورن از کانون توجه یا محاصره شدن توسط گروه‌هایی از طرفداران و اطرافیان خوشش نمی اومد. اون در جایی گفته بود من باید خیلی وقتها تنها باشم،
اگر از شنبه شب تا دوشنبه صبح رو تنها در آپارتمانم بگذرونم بسیار خوشحال خواهم شد. اینطوری انرژی میگیرم. پسر هپبورن لوکا گفته که مادرش نمیدونست چرا مردم اون رو زیبا میدونن. اون فکر میکرد که بینی بزرگ و پاهای بزرگی داره و خیلی لاغره. اون در آینه نگاه میکرد و میگفت من نمیفهمم چرا مردم من رو زیبا میبینن. اون همچنین استایل خودش رو کاملا معمولی میدونست. ظاهر من برای همه قابل دسترسه، با موهای بسته، عینک آفتابی بزرگ و لباس مشکی. هر زنی میتونه شبیه من باشه. هپبورن به باغبونی و طبیعت علاقه داشت و بیشتر سالهای پایانی زندگیش رو در باغ‌های زیباش در سوئیس گذروند، جایی که طیف گسترده‌ای از گلها، سبزیجات و درختان میوه بود. آدری هپبورن یکی از نمادهای دوران طلایی هالیوود محسوب میشه، اما شهرت اون تنها به دلیل بازی در فیلم‌های کلاسیک نبود، بلکه استایل آدری هپبورن و زیبایی اون یکی از دلایل محبوبیت این بازیگر بزرگ محسوب میشه. استایل کلاسیک و ظریف اون فراتر از دهه‌ها، فرهنگ‌ها و ترندهای مد و فشن بود. بدون شک چهره اون در استایل زیباش بخش مهمی داشت. چشمای درشت و ابروهای پرپشت آدری نیازی به آرایش سنگین نداشت. اون همیشه از رژ لب پررنگ استفاده میکرد تا توجه همه رو به لبخند درخشان خودش جلب کنه. مهمترین تکه پازل زیبایی استایل آدری هپبورن انتخاب لباسهای اون بود. اون همیشه ساده ترین و در عین حال شیک ترین لباسها رو انتخاب میکرد که با استایلش به خوبی هماهنگ میشدن. لباسهای آدری همیشه طوری انتخاب می شدن که کاملا اندازه اون بودن و طرح‌های ساده‌ای داشتن. ژیوانشی برند محبوب آدری هپبورن بود. اون یک بار در جایی گفته بود که چگونه محصولات ژیوانشی به اون احساس امنیت و اعتماد به نفس دادن. آدری یک رقصنده باله آموزش دیده بود و این رو میتونین از نحوه راه رفتن، ایستادن و ژست گرفتنش برای عکاسان به خوبی متوجه بشید. اون صاف میایستاد و میدونست چگونه با استفاده از لباسهای مختلف زیباییشو به رخ دیگران بکشه. استایل آدری هپبورن و سلیقه اون در انتخاب لباس و اکسسوری‌های زیبا باعث شد تا هنوز هم بسیاری از طرفداران استایل کلاسیک به لباس پوشیدن به سبک هپبورن علاقه نشون بدن و معتقد باشن که سبک اون هیچ وقت از مد نمیفته. آدری هپبورن علیرغم موفقیت‌های زیادش شخصیتی ساده و فروتن داشت. اون نه تنها یک هنرپیشه با استعداد بلکه نماد مد و فشن هم بود که سبک متفاوت اون تحت تاثیر مد پاریس قرار داشت. زندگی و میراث دخترک معصوم هالیوود همچنان الهام بخش مردم در سراسر جهان هستش. آدری هپبورن زنی بود که میلیون‌ها نفر اون رو دوست داشتن. شان هپبورن در کتاب بیوگرافی خودش با نام آدری هپبورن یک روح زیبا میگه مادرم یک راز داشت و فکر کنم از اینکه اون رو بگم ناراحت نشه. اون غمگین بود، نه اینکه زندگی با اون بد کرده باشه. زندگی اون سخت ولی خوب بود. مادرم به خاطر دیدن اون چه در این جهان برای کودکان اتفاق میافتاد غمگین بود. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.